ассалому алайкум шунавандаҳои гиромӣ. гуфтори адабиямонро аз силсилаи хониши бадеӣ оғоз мекунем. ба таваҷҷӯҳи шумо романи нависандаи халқии тоҷикистон Кароматулло Мирзоев ишқи сархӯр дар қироати Ализода Абдурашид Хоҷамқул. гуфтори чорум. خرسندی بابای نظر هم بی حد و حساب. به گفته خودش برای او دنیا میسر شده، این دنیا را برای او سرخور آورده. سرخوری که موی سفید وی را به قطار آدم نمی حسابید، نظرش نمی گرفت. دیروز خیمچه شب کرده از نزدش رانده بود. دنیا را بینید که وی حالا نزد همین بچهک سرخم نمیدانست با کدام زبان مهربانیش نماید. خار و خسی جامچه‌اش را میچیند، سر و رویش را دستمال میکرد. در پیش پاهایت بمیرم، برکه یابی، کلان شوی، بی درد شوی. توی پدرت آدمی خوب بود، مادرت آدمی خوب است. باز گفت که به سرخور مکافات می‌دهد. به خانه شان که رسیدند، انا بعد به سرخور چی تحفه دادنش را می‌دانسته است. دامنش را پوری چارمغز می‌کرده است. 2 طاقی مویزی دبه هم می‌داده است. بعد تا عمری داشته است، تا دم زبانش تر بودن دعای جانی او را می‌کرده است. چی گفتی بچم؟ زبان شیرینی داشت بابای نظر. من چارمغز نمیگیرم. مویزی دبه‌تان هم از آن خودتان، گفت سرخور. چی میگیری بچم؟ دعای نیک میگیری. عمرت دراز میشود. عمری من دراز نشود، مانید من مرم، بر وقت‌تر مرم. چهره سرخور غضب‌آلودتر میشد. این خیل نگوی بچم، آدم با دعا سبز می شود. دعا نکنید. خیر بچم خودت بگو چی دهم؟ چارمغز نگیری؟ مویز نگیری؟ طبعی بابای نظر خیره شد. بعد چی فکری به سرش زد که با خنده به جمع حاضرین نظر انداخته. قوما، آچه گلزیره، به زوجه‌اش هم مراجعت کرد. یک گپ می گویم، همه تان شنوید. خدمتی که سرخور کرد هیچگاه از خاطر نمی برارم. وی را به فرزندی می گیرم. چی گفتی خدا زده؟ زوجه‌اش آتش گرفت، به شور آمد. سرخور به فرزندی می گیرم گفتی؟ خیر، چی بدی دارد؟ به دلت قاشق می تراشی. یک بار دهان مزه کرده بودی کو؟ آچه سرخورم می گیرم گفته بودی از خاطرت برآمد. ریشات کنده پرتافته بودم. خوناخصمی انداختم. خوناخصمی به معنی یکدیگر کوشی کردن. نه، حل نکردی فلک زده. پایم بلبی گور رسیده باشد هم زنده‌ام. خانت علاو سر میتیم، روست سیاه میکنم. ای زنک احمق، در این روز خرسندی جنگ نخیزان. نخواد من زن گیرم. حال من نمیدانی. ای موری، رش کرده میموری. از خودت بیزارم. باز یک بیوه دیگرت چی میکنم؟ من یک فکری دیگر دارم. چی فکر داری؟ حاضر میگویم
تو هم میفهمی و همه هم میفهمند. گلزیره اینجا بیا، دستت را ده. دخترچه‌اش را نزدش خواند. از دست او داشته میبینیده آدما، گفت من قسم میخورم، در نزد همه اتان قسم میخورم، اگر از گپم گردم همین کمپیرم به من نامحرم سر میدهم. روت سیاه میکنم که من از سر میتیم میگویی؟ زوجه‌اش غرغر کرد. تو دمت را گیر کمپیر، گوش کن من چی میگویم. زوجه‌اش را آرام نموده بابای نظر افسود. سرخور پسرک را ندا کرد. تو هم اینجا بیا، امر داد. لیکن سرخور پیش نآمد. خیر تو نبیا. باز رو به حاضرین دوام نمود. میبینیده؟ به گلزیره و سرخور اشاره کرد. اینها حالا خردکک، اما من ضامن که اینها کلان می شوند. مورد شهی و عروسیشان می رسد. آن وقت سرخور را به فرزندی می گیرم، گلزیره را به وی می دهم. تنی همین خدمتش. چی گفتید مردم؟ آمین می گوییم. دست به دعا برداشت. آمین. آوازها بلند شد. آمین. باز خودی بابا افسود. گلزیره را به سرخور می دهم. زن و شو می شوند. من گلزیره را نمی گیرم. من گوساله را می گیرم. سرخور گردنی گوساله را آغوش کرد. تو گلزیره را نمی گیرم می گویی؟ به تو صغیره در بدر، در تگ دیوار ماندگی بی صاحب، من دختر دهم گویم نمی گیرم می گویی؟ وای وای وای، اگر راستی گپ را گویم میدانی پدرت چی آدمی بود؟ یک عمر پادبان، خدمتگار، غلام بود. از سگ و مرغ قرضدار، قرض و قوالقتی از عالم گذشت. مادرت هم پاچکنده، نان طلب، ذات به ذاتتان کم بغل. به تو زن نمی دهند، ناز نکن. گلزیره گوی، گوساله نگوی. من گوساله می گویم. گوساله می گیرم. سرخور گوساله را از میان دوری آدمان به بیرون کشید. برای آن او کم جان نکنده. شب بود و سری کوهی بلند، هوا سرد خنوک، کوه برایی آسان نی. دستش و تنه سنگها، پایهایش می لرزیدند. سنگها را پنجال خراش کرده خود را بالا می کشید. کوه می برآمد. انگشتانش در تگی سنگ در می ماندند. از آنها خون می شارید. از درد می سوخت. نفتم گفته بعضن سنگها را دندان گس کرده، جنبیده جنبیده خزیده به گاو و گوساله نزدیک می رفت. به آسی گوساله حماسی گاو به گوشش رسید. باز یک قدم بالاتر شد. پیشی گاو و گوساله افتاد. نفسی آزاد کشید. فوکش در فوکی گوساله. گوساله که خودم، تو از آنی خودم. دست در گردنی گوساله از جایش خیست. مهتاب می برآمد. ماهی پره. کوه روشنی می یافت. همه جا شیر بر این سفید. شبی مهتابی و کوه و یک سورابی آدمی. سرخوری یکی و تنها در شبی مهتاب در سری کوه. او را فقط یک آرزو،
آرزوی گوساله که آن را میگیرد، گوساله از آن او. و مادرش میگوید انا من گوساله آوردم، از آن خودم گوساله حکم. آرزوها انسان را زنده می داشته. گاو و گوساله را چطور پایان فرارد؟ به تنه کوه پرنده پر انداخته نمی تواند. فرامدن کوه برایش اندک آسان شد. گاو و گوساله راهشان را خودشان می دانستند. کجمکج و سرنشیب بسیار پرخطر، ولی سرخور از پسی گاو پا پیش می ماند. جایی می شد که از هراس چشم پوشیده خود را بالای گاو می پرتافت. گوساله عقیب که می ماند، گاو می ایستاد، به آس می زد، صدا می داد، گوساله پیدا می گشت. به همین منوال سرخور گاو و گوساله را از قله کوه پایان فراورد. بند را از میانش گشاده به گردن گوساله بست. همین طور سرخور بهر گوساله جان کاخاند و جان. ولی حالا بابای نظر آن را با گلزیره عوض کردنی است. یک نوکی بند در دستش کشمکش. سرخور پختگی کرده نیمی بند را در میان چند پیچ پیچانده، در بند دست و پاهایش هم بند را گره انداخته است. بابا بند را می کشید. سرخور از پا افتاده روی سنگ و شاخه ها کشاله شد. لباسهایش دریده پاره پاره شده، تن و بدنش خونشار، از بینیش خون سر زده. لیکن وی به هیچ وجه گوساله را دادنی نی. جانش و گوساله. بابای نظر زور زده گوساله را گرفتنی، اما نمی توانست. پسرک به بابا زور آورده. بابا خسته و مانده، بی حال و بی مدار، یک نوکی بند در دست و فاس زنان بالای سنگی نشست. حلقش خشک شده بود. آب گفت. بند را رها داده کاسه آب را به سر کشید. بدلی سرخور شده چالاکانه از جای برخاسته گوساله را رو به نشیبی کوتل کشید، دوید. گوساله هم از پسش می دوید تا بابا کاسه را به جایش گذاشت که گوساله و سرخور در نزدیکی ها نمی تافتند. حلال گوساله، حلالی سرخور. آدمان چپک زدند. سرخور سری یک دو به خانه شان رسید. دروازه را شرقاس زنان کشاد. امروز او از در گوساله در آورده. سر و رویش خونشار و لباسهایی دریده به زور به پا می ایستاد. گوساله آوردم آچه، انا بین از آن خودمان. سرخور بی حال و بی مدار خود را به آغوش مادر انداخت. آچه و بچه گوساله را به دل شیرین کرده خیال داشتند صاحب گاو هم می شوند. ولی در همین دم دیدند که کسی عصا در دست بالای سرشان راست ایستاده. او بابای نظر بود. در پسی دروازه شان هم آدمانی بسیاری. آنها همانهایی بودند که از پسی بابای نظر از کوه آمده اند. همه خواهش داشتند که بابای نظر گوساله را به سرخور بدهد.
نگاره انتظاری راهی مادر که با سفارش پدر برای فهمیدن حرفی ه یا نی سرخور به خانه آنها رفته است، روی حولی قدم می‌ماند. لبی جوی رفته دست به میلاک که در یک نوده سیب آویزان بود گذاشته، نظر به شیری طبق دوخت. شیر رو گرفته قیماق بسته. مادرش برگردد قیماق میخورند. بالای سوفه را باز یک باری دیگر جاروب زده کورپچه ها را گرد خان تخته پهن نمود. در روی دسترخوانی گردش گلدوزی تگش سبز که زخمی سوزنی خودش است، نانی گرم، فطیر، کلچه هایی همین پگاه پختهی مادرش. اگر او بر وقت تر برگردد پدرش را از باغ جیغ می زند، سری دسترخوان می نشیند، ولی دلی او هیچ چیز نمی کشید. با بیقراری انتظار است که مادر چه خبر می آرد، خبری ها یا نه. پدر بسیار می خواهد خبری نه شنود، بیگیله می شده. از اول هم از گپی که از دهان مادری نگاره برآمد راضی نبود، سرزنیشش کرد. لیکن چه کند که گپ برآمد؟ بیگاه در همین مسئله جنجال خیست. زنک، به تو میگویم گوش کن. همان گپ و حرفی که آن روز خیزاندی میبینی که عاقبتش چی شده ایستاده است، چی میشود؟ چکار کردم مردک؟ به کنایه و ترغوزه گپ زنید؟ مادری نگاره آتشین شد. شرط بود که چشمانت سیاه و تاریک همان گپگویی؟ چی گپه؟ آه وایی، باز چی گپ میگویده؟ به نام نگاره سیاهی آوردی، بختش را سوزاندی، میانی راه کردی. سرخور آدمی بود که همین گپگویی؟ وای روزه، به خاطرم نبیاری مردک. وای روزه، کی به سرم آورد؟ کی؟ خودتان. خدا زند شما را به همین هوش و گوش و پپیراس کشیتان. اگر مردم سرکن و پاکن نمی دویدند، مردنی خودمان، سوخته خاکستر شدنی روز و روزگارمان، صدقه سر از نگاره می ماندیم. از یادتان برآمد؟ نگاره گفته من در روی حولی از هوش رفتم. خودتان گرداگردی علاو دخترم گفته چیل پلک می رفتید. چیل پلک پیچ خوردن. مردم همه نگاره، وای نگاره گویان عالم را با فریاد و فزع می جنباندند. دخترم در درونی علاو، در از بالایش قلف می سوخت. کی در قلف کرد؟ به نام خدا نفهمیدم که وی در درون خانه است. خیال کردم که مکتب رفته است. دخترمان در علاو می سوخت و هیچ کداممان کاری کرده نمی توانستیم. علاو کشها هم تن به تقدیر حق دادند. امیدها کنده شد. گفتند که نگاره حیف شد. گفتند که خدا رحمتش کند. همین گپها را به هر دو گوشم شنیدم. دعای دخترمان را خواندیم. از نگاره ماندیم. گفته روی و موی کندم. بعد در همین دم دیده بودید که چی گپ شد؟ همین سرخور را خدا از کجایی رساند. شنید که نگاره همسینفش در درون علاو دیوانه شد. دیدید که چی کار کرد؟ مثل شما پدرش غم جان خودش را نخورد. سوخته میمرم نگفت. نخواد نگاره در درون علاو مانده است.
آب پرسید. سطیل آب را به سرش ریخته جامه‌اش را هم تر کرد. آن را به سر کشیده عقیب گشت. ای بچه، تو چی کار کرده ایستاده ای؟ می سوزی، می موری. پیش راهش را گرفتند، اما وی به هیچ کس گوش نداده به خانه به درون الاو زده درآمد. در یک آنی واحد و چطور قلف در را شکست و چطور از میان دود و الاوی در گیران نگاره را یافت. تصور کردن ممکن نبود. دیدیم که نگاره در بغل، در سر تا قدم خودش الاو مثل یک الاو دسته طرفی کوری آب شد. نگاره را به آب انداخت. آدمان به امداد خود او دویده الاوی در گیرانی جامه و لباسهایش را می کشتند. دیدیم که قریب یگان جای نگاره نسوخته، اما خودی سرخور سوخته چند روز در بیمارخانه خوابید. مادر لحظه های سوختار حالت دخترشان نگاره را باز یک باری دیگر به خاطر شوهرش آورده افسود. انا بعد من در آن لحظه ها به عوضی جان فدایی سرخور که وی نگاره من و شما را از دمی مرگ به ما برگرداند چی می گفتم؟ گفتم که نگاره را پاک و پهیل به سرخور بخشیدم. همین گپا گفتم، منکر نمی شوم. گفتم. بعد چی شد؟ ندیدی؟ نفهمیدی؟ خداگی من را می گویید. قریب همین کار می شد. دلکشاری داشتند. زیغ شده، غم می خوری. جای مناسب بود. دارنده بودند میگویید. خودمان هم از آنها کمایی نداریم. خانه و در، حولی و حرم، گاو و مال، باغ و راغ، ماشین، مگزین. چشم نرسد همه چی داریم. خوب شد که خیش نشدیم. ذاتی خوب نیستند، تلخانند، با سگ ساز نمیگیرند. با سایه خود جنگ می کردگی آدمانند، آدمگری ندارند. همان روز بود برای ما که گپ از دهانم نبرآمده فوکی بچه اشان تاب خورد. علاوه خانه نمرده چپ سر از دروازه برآمد. پیش آب را از خانه اشان بست. دیگر خانه ما قطعی آب نمی بندید. نمی مانم. آوازش گرفته در سری جویبار سوار شد. علاو کشها بی آب ماندند. علاو علنگه می زد. دست و پا خورده شدند. آب را قاق نکن فرقت، آب را سرتی. داد و فریاد برداشتند. بیل و کلندها در دست طرف خانه اشان دویدند. این بیدادی و بیروگی برای چی بود؟ برای یک دهان گپ؟ بعد باز گاو و مالهایتان از پایان باغ ما می گذرد گفته قیامت انداختند. سیمتور کشیدند. خودی همین فرقت ابال ندانسته پای چند مرغمان را شکست. دیگر مرغهایتان به خانه ما نگذرند گفت. پیش راهی گاو و مالهایمان چقوری کند، خسپوش کرد تا فهمیدیم که پای چند گاو و گوساله شکست. ارهای باغمان را یک تنه مانده در یک شب کی برید؟
غیر همین خدا زده فرقت کسی دیگر این کار نمی کرد. از عباری درخت‌های سبز بریدن می ترسید. دشمنایی، سیاه دیلی همین قدر می شدگیست. همه این برای چی؟ مادری نگاره باز از شوهرش پرسید. نمی فهمی که همه این از برای چی؟ پرسید از زوجش. پدری نگاره و خودش جواب گفت. برای دخترت، دختری ماه پیکرت نگاره دل کنده نمی تواند. فرقت نگاره را دوست می دارد. دوست می دارد می گویید؟ دروغ، رویش را سیاه کرده است. اگر وی نگاره را دوست می داشت به علا می در آمد، پشتی آدمان گریخته نمی گشت. از جانش ترسید بچه، طرفی علا رفته نمی شد. خودتان هم از جانتان ترسیدید، دخترم نگفتید. کنایه نزن. فهمیدم جان فقط برای سرخور عزیز نبوده است. جانی وی از سری راه آمدگی بوده است. سرخورم مانده گپ زن، وی از بحر جانش گذشتگی بچه. میدانی که روزی تولدش به سرش چی بلاها آمده بود؟ روز ندید، یک وجب کودک بود و زندگی به گردنش سربانی مادر. نان می گفت، آب می گفت، خوراک می گفت، خدمتگاری دری مردم، خاک و خاکستر می پرتافت، عاقل می روفت، با مقصدی که کسی یک لبی نان یا یک کاسه دمی گرمی دهد که او بهر مادر از در درآرد. از خاطرت برآمد که برای گوساله بابای نظر چی شوری خیزاند. گاو و گوساله در کدام یک تیغه کوه مانده بود و آدمان فراورده نتوانسته شب به خانه هایشان برگشتند. اما پگاهی دیدند که گاو و گوساله پیشی سرخور، کودک کوه برآمده بوده است. لیکن بعد چی کرد؟ حقش را صاحب شد، کشید، خون و پوستم را گیرید، گوساله را نمیدهم گفت، غذا انداخت. حالا از همان گوساله خانه سرخور پوری گاو و مال. برای همین هم میگویم که هیچ کس را زنک به سرخور برابر نکن. وی میل شخ، استخوانش در سختی ها سخت شدگی، وی در میانی آب و آتش کلان شده است. صدقه‌اش شوم، در پیش پایش بمیرم، دانه های برکت در سرش ریزد، خاک گیرد و زر گردد. اگر سرخور نمی بود از دخترم می ماندم، می مردم، خودم را می کشتم. لیکن زنک تو هزار گویی هم من یک گپ می گویم. فرقت نگاره را دوست می دارد. 3 سال می گذرد، حالی هم وی دمدمی نگاره می گوید. در خانهشان جنگ، دختری خالش یا دختری ملا عبدالرسولی کوه درگی را که آوازش در خوشرویی در عالم نمیگیرم میگوید. نگاره را میگیرم گفته روزی پدر و مادرش را سیاه کرده است. شما گفتاری 4 را از روی رمان نویسنده خلقی تاجیکستان کرامتالله میرزویف عشق سرخور در قرائت راوی علیزاده عبدالرشید خوجمپور شنیدید. کارگردان شیرعلی نغزلی. پایان گفتاری ادبی از سلسله خوانش بدیعی.